کلی ویدیو در مورد تجهیزات حرفه‌ای ساختیم. پری‌ام، کامپرسورها، حالا سچوریتورها تو کانال هست دیگه، دیدین همه رو. و کامنت دریافت کردیم که چرا در مورد کارصداهای خانگی صحبت نمی‌کنید. دیگه تصمیم گرفتم این ویدیو مخصوص به کارصداهای استودیو خانگی باشه و همینطور معرفی سری ولت که تو این 2-3 سال گذشته بسیار محبوب شده تو دنیا، مخصوصا تو استودیو خانگی تو رنج $150 تا $500. بچه‌ها تو زیر ویدیو تایم لپس ها هستش، هر جایی دوست داشتین میتونید بزنین جلوتر رو ببینید. روند ویدیو به این ترتیبه که اول یه توضیح در مورد این که اصلا ورت از کجا اومد صحبت میکنیم، بعد چند تا خصوصیت مهم در مورد کل کارصداهایی که تو استودیو خانگی میخوان استفاده بشن میگیم که این خصوصیت ها رو بهتره داشته باشن که کاربر خانگی، کاربری که آماتور هستش، راحت باشون استفاده بکنه. در آخر هم یه تست کوچیک، تست کوتاه یکی از دوستانمون انجام میده روی پری‌امپ کارصدای ورت. حالا بریم ببینیم مثلا این ورت چی هست، یونیورسال آدیو چرا تصمیم گرفت همچین کاری بکنه. در 5 اکتبر سال 2021 یه خبر اومد بیرون که کمپانیایی که داشتن تو رنج کانسیومر لول کارصدا تولید می‌کردن و یه شوکی بهشون وارد کرد. یکی از غول‌های صنعت صدا که یونیورسال آدیو هست و کلی هم در موردش تو کانال صحبت کردیم و ویدیو در موردش هست، 610 UAD ها، آپولو ها، اینا همه در مورد کل یونیورسال آدیو صحبت کردیم. با حدود 70 سال سابقه اومده داره کارصدای سری هوم استودیو تولید میکنه که این اتفاق خطرناکیه. کمپانی‌ها یه خورده ترس برشون میداره که حتما یه چیز خیلی خفن میخواد معرفی کنه. البته از اون برم بوده خیلی کمپانی‌ها اومدن کارصدای یه رنج دیگر رو تولید کردن، توش موفق نبودن. یه جوری میخواستم ببینن این کارصدای سری ورت چی هستش. حالا یونیورسال آدیو در سال اولی که این کارصدا رو معرفی میکنه یه دفعه 5 مدل با هم معرفی میکنه که خیلی کار عجیبیه. معمولا کمپانی‌ها وقتی میخوان سری جدید معرفی کنن یه دونه 2 تا مدل معرفی میکنن، تست میکنن مارکت رو، ببینن چه اتفاقی میفته، کاربرا چه نظرایی دارن، بعد میان تعداد بیشتر میکنن. یونیورسال آدیو در سال 2021 5 مدل ولت معرفی کرد و در سال بعدش 2 مدل دیگه هم بهش اضافه کرد. ولت 1، ولت 2، ولت 1.76، ولت 2.76 و ولت 4.76. این 5 مدلی بود که در سال اول معرفی شد و در TEC آوارد سال 2023 که ما تو کانال بهش نپرداختیم، مثلا اون موقع آدیو مگی وجود نداشت، ما از 2024 شروع کردیم به در مورد TEC آوارد صحبت کردن و ویدیوش هم اگر دوست دارین رجوع کنید بهشون متوجه میشین که اصلا TEC آوارد چی هستش. خلاصه یونیورسال آدیو در 2023 5 تا جایزه TEC میبره. بسیار اتفاق بزرگیه. از این 5 تا جایزه 2 تاش تعلق گرفته به سری ولت، یعنی سال اولی که این کارصدا معرفی شده و انبوه داره استفاده میشه 2 تاشون میاد جایزه میگیره. مدل ولت 2.76 با عنوان بهترین کارصدای سال انتخاب میشه و ولت 2 با عنوان بهترین کارصدایی که با تبلت و با آیفون یا موبایل کار میکنه و به صورت همراه میتونید کارصدا همراه خودتون داشته باشین. یعنی 2 تا کارصدا از یک سری با یک کیفیت جایزه TEC میگیرن. سال بعد یونیورسال آدیو 2 مدل دیگه بهش اضافه میکنه. جالبه در سال 2024 هم که تو TEC آوارد بهتون معرفی کردیم یکی از این مدل ها هم دوباره جایزه میگیره. ولت 4.76P بهترین کارصدای سال میشه. در 2 سال پشت سر هم 3 مدل از 7 مدل ولت جایزه TEC گرفتن. این خودش یکی از دلایلی که میتونیم ببینیم کمپانی موفق بوده در تولید کارصدا. در مورد جایزه TEC هم صحبت کردیم. چیز عجیب غریبی نیست که بگیم واو این حتما صداش خیلی بهتر از بقیه مدل‌ها بوده و حالا امکانات خیلی عجیب غریبی میداده. اتفاقا دلیل انتخاب اینه که بتونه با مبلغی که داره از یوزر میگیره امکانات زیادی بهش بده، اون یوزر کاملا راضی باشه از کارصدایی که خریده، از اون قطعه‌ای که خریده. این دلیل خیلی مهمیه برای دستگاهی که میخواد جایزه TEC رو بگیره. حالا چند تا دلایلی که خیلی مهم میتونه باشه در انتخاب کارصدا برای استودیو خانگی، اونا رو میخوایم با هم دیگه مرور کنیم. تو اون ویدیو استودیو خانگی خیلی ویدیو محبوبی هم شد، به آیتم‌های خیلی زیادی پرداختیم. چند تاشون رو دارم تکرار میکنم، اگر خیلی کنجکاو هستین حتما اون ویدیو رو بریم ببینید. دلیل مهمی که میتونه براتون انتخاب رو یه خود راحت تر بکنه اینه که اصلا این کارصدا و این برند چه پیشینه‌ای داره، چقدر با چه سابقه‌ای اومده داره این کارصدا رو تولید میکنه.
پشتیبانیش چطوره؟ داخل اون مرز جغرافیایی خودتون پشتیبانی داره، نمایندگی رسمی داره که هر مشکلی خورین بتونه براتون برطرف بکنه. این دلیل به نظر من یکی از مهمتریناست. برای اینکه برندهای زیادی دارن کارسرا تولید میکنن، همین هم رنج 150 تا 500 دلار. معمولاً توی کیفیت زیاد با همدیگه تفاوتی ندارن. چند بار تکرار کردم. به دلیل اینکه اصلا در استودیو خانگی شما تجهیزاتی ندارین که بتونه به شما تفاوت کیفیت یک کانورتوری که مثلا نویزش منفی 100 هست با یک کانورتوری که منفی 120 هست به شما نشون بده. اصلا نمیتونه اون دقت رو داشته باشه. شما شروع کار هستین، اصلا آکوستیک حرفه‌ای ندارین، نباید هم داشته باشین، تازه دارین تجربه کسب میکنید. پس تو کیفیت زیاد با هم دعوا ندارن. بیشتر دارن میگن آقا کار کردن باهاشون راحت باشه، پشتیبانی خوبی داشته باشه، امکانات اولیه خوبی در اختیارتون بذاره. حالا بریم دلایل دیگر رو با هم دیگه مرور کنیم. کاربرای خانگی ممکنه هر کدومشون یک دستگاه داشته باشن، پی سی، اپل، تبلت حتی. باید اون کار صدا بتونه با همه اینها کار بکنه. برای اینکه رنج خیلی زیادی از افراد میخوان اون کار صدا رو خرید بکنن. نباید مثلا مثل سری آپولو که تاندربولت داره مخصوص افرادی باشه که حتما اپل داشته باشن و حتما اپلشون تاندربولت 3 داشته باشه، یا نباید کابل خاصی بخواد حتی. یعنی اون اینترفیس خیلی مهمه که این یک اینترفیس جنرال باشه، همه جا کابلش پیدا بشه، روی همه سیستم‌ها هم باشه. در ویدیو اینترفیس ها تفاوت USB Thunderbolt، USB 2 و 3 رو دقیقاً توضیح دادیم، میتونید اون ویدیو رو مرور کنید. پس کلاً کار صداها باید راحت نصب بشن، سخت نباشه برای یوزر. به این نکته حتما دقت کنید. دقیقاً سری ولت هم روی پی سی هم روی مک راحت کار میکنن، بدون درایور حتی رو اپل کار میکنن. یعنی چی؟ یعنی اینکه درایور خاصی برای نصب کردن روی اپل نمیخواد، فقط شما یو اس بی رو کانکت میکنید، فول فانکشن همه امکانات کار صدا کار میکنه بدون نصب هیچ نرم افزاری. در ویندوز هم همینطوره با یه تفاوت. روی ویندوز مثلا اگه ورودی دستگاه 4 ورودی خروجی رو بس کنید، همون اول 2 تا ورودی خروجیشو بدون نصب درایور ویندوز میشناسه و آماده کار میشه. اگر تو DAW بخواید فانکشن‌های آدیو درایور رو تغییر بدین یا ورودی دیگه‌شو اضافه بکنید، اونجا نیازه که برین به سایت یونیورسال کانکت بشین و درایور رو نصب کنید. میدونید که دیگه الان توی کار صداهای نصر جدید هیچ کدوم درایور داخل جعبه نیست، باید همیشه آنلاین تهیه بکنید. یونیورسال آدیو هم UI کانکت هست، روش نصبش رو توی آپولوها کاملا توضیح دادم. با دانلود UI کانکت و نصب شدن این دستگاه، درایورش که خیلی حجم کمی هم داره نصب میشه و دستگاه آماده استفاده در ویندوز در DAW میشه. روی آیپد و iOS هم که درایور نمیخواد، چون اصلا دستگاهایی که با اونا بخواد کار کنه نباید درایوری داشته باشن، باید پلاگ اند پلی باشن و کار کنن. در درایور هستیم یه موضوع دیگه هم توضیح بدم. احتیاج نداشته باشه که یک پنل خیلی عجیب غریب نرم افزاری داخل کامپیوتر باز بشه برای تغییر فانکشن‌های دستگاه. یعنی حداً مقدور هیچ چیز اضافه‌ای نباشه. کامپیوتر رو بس کنید به USB و داخل DAW راحت شروع کنید به کار. بعضی کارصداها که سری حرفه‌ای میشن، حتی مثلا آپولو یا انتلوپ یا حتی آرمی، یک پنلی دارن که داخل اونا خیلی تنظیمات کارصدا داخل اون پنل انجام میشه و شما اصلا دسترسی فیزیکی ندارین به اون دکمه، حتما باید پنل رو نصب کنید. کاربر خانگی اصلا قرار نیست درگیر این ماجراها باشه، میخواد راحت کارش رو انجام بده. ولت هم همینطوره، هیچ پنلی نداره. یه موضوع دیگه، تغییر عملکرد کار صدا با دکمه‌های فیزیکی باشه، مثلا همین ولت، حالا این سری 476. دقت کنید خروجی مانیتور، گین پی امپا همشون آنالوگه، در واقع حتی دیجیتال هم نیست این دکمه. روشن خاموش شدن فانتوم، خروجی هدفون، هیچ، حتی روشن شدن کار صدا، هیچ چیز عجیب غریبی نمیخواد. همه چی دم دست کاربر آماتوره، دم دست کاربری هستش که تا حالا اصلا کار صدا نداشته، میخواد بگیره همه چی رو ببینه و انجام بده. مثل حالا میکسر که همه چی دم دست هست، هیچ دکمه‌ای نداره، هیچ نرم افزاری نداره. این هم همینطور باشه. خب برسیم سر کیفیت. عرض کردم کار صدای استودیو خونگی الان همشون از کیفیت‌های مناسبی برخوردارن. زیاد بالا نیستن، پایین هم نیستن. ما
توی ویدیوهای داینامیک رنج این توضیح رو دادیم. گفتیم کانورتوری که دیگه 115 dB داینامیک رنج داشته باشه به بالا رو ما حرفه‌ای حساب میکنیم. دلایل زیاد اون ویدیو رو حتما ببینید که چرا این مشخصات رو براش انتخاب میکنیم. این کار صدا از کانورتور سیروس لاژیک مدل CS4272 استفاده کرده که در ورودی خروجی داره استفاده میشه. 114 dB داینامیک رنج داره حد اکثر و منفی 100 dB توتال هارمونی دیستورشن به علاوه نویزش هست. خیلی از کار صدای همرده اینم تو همین اعداد هستن. عرض کردم کاربر استودیو خانگی نمیخواد درگیر این اعداد بشه و این اعداد حدود 10 سال پیش معجزه‌ای بود. یعنی ما که اون کارصدا اولیه‌ها رو باشون کار کردیم اونا به زور به 100 میرسیدن و کارصدای بسیار گرون قیمت میومد که 114 dB میخواست کیفیت داشته باشه. پس اعداد بسیار خوبیه و میتونید کیفیت خیلی خوبی در رکورد و خروجی داشته باشین به نسبت این اعدادی که خدمتتون عرض کردم. یه چند دیبی کم و زیاد میشه تو ورودی لاین و مثلا گیتار و ورودی میکروفون که اون تفاوت در مدار خود برد این کارصداست که اون تفاوت داینامیک رنج رو ایجاد میکنه، ولی کانورتورش این مشخصاتو داره. یک مشخصه خیلی جدی هست برای کارصداهای استودیو خانگی، چه شروعشون چه حرفه‌ای‌هاشون، اینکه خروجی هدفون قوی داشته باشن. برای اینکه معمولا تو استودیو خانگی ما آکوستیک نداریم و در ویدیوهای گذشتهمون دیدیم که پیشنهاد میکنم اگر آکوستیک خوبی ندارین هزینه اسپیکر بسیار گرون نکنید، هزینه هدفون بکنید که اون دیتیلی که در میکس احتیاج دارین رو هدفون حداقل بشنوید. معمولا اطلاعات اشتباهی هست در مورد سری ورتز تو بازار که میگن آقا به این 250 اوم وصل کنید و کاملا ساپورت میکنه. بله ساپورت میکنه، بهتر از کارصداهای دیگه در رنج خودش ساپورت میکنه، ولی هنوز کامل نیست. در ویدیو هدفون ها در مورد ایمپدنس، در مورد دمپینگ فاکتور و چند تا مشخصه دیگه ای که اون هدفون امپ و هدفون باید داشته باشن تا درست با هم کار کنن توضیح کامل دادیم. به اون ویدیو رجوع کنید، متوجه صحبت‌های بنده الان میشین. در منوال دستگاه نوشته خروجی هدفون این کارصدا برای یک هدفون 32 اوم میتونه به هر کانال 84 میلی وات پاور دلیور بکنه. برای هدفون 300 اوم این میشه 22 میلی وات برای هر گوش، یعنی مجموعاً 44 میلی وات. حالا مشخصات هدفون خیلی معروف DT770 250 اوم اگه خونده باشین نوشته که حد اکثر 100 میلی وات تحمل جریان داره. این دستگاه نصف اونو میتونه براش تهیه بکنه و دقت کنید این مشخصات میلی وات معمولاً برای 1 کیلوهرتز محاسبه میشه داخل لابراتوار، نه برای کل رنج فرکانسی. در ویدیو هدفون های موضوع بسیار مهمی که بهش اشاره کردیم دمپینگ فاکتور بود و اسپایک ایمپدنس در فرکانس های مختلف. معمولاً 250 اوم روی 1 کیلوهرتز 250 اومه، روی 100 هرتز و 250 هرتز این ممکنه تا 5 برابر بیشتر بشه، مثلا به 600 اوم حتی برسه، که پس با اینجا فشار میاره به اون هدفون امپ. اینجا اون هدفون امپ باید توان 600 اوم داشته باشه. مثلا وقتی به این دستگاه به این کارصدا یک هدفون 600 اوم وصل بکنید میشه 12 میلی ولت، نصف 22 شد. پس یعنی ممکنه شما در فرکانس های پایین مشکلاتی بشنوید، صدا پوک باشه، فرکانس پایینتون گنگ باشه یا اصلا نداشته باشین. این اتفاق خیلی بدیه. بعضیا فکر میکنن فقط تفاوت دیبی صداست یا شدت صداست این اوه، نه، در فرکانس هم تاثیر داره. اون ویدیو رو حتما ببینید متوجه صحبت من میشین. پس دقت کنید که هنوز هم پیشنهاد میکنم برای سری ورد و برای بیشتر کارصداهای سری خانگی از هدفون های 100 تا 150 اوم حد اکثر استفاده کنید که الان خوشبختانه بسیاری از برندها هم دارن توی این رنج ایمپدنس هدفون تولید میکنن. خود بیرداینامیک هم سری جدیدش فکر کنم حتی زیر 100 اوم باشه. انتخابتون دقیق تر باشه روی هدفون برای این کارصداها. یک مشخصه دیگه هستش، من سریع روش رد میشم چون معمولا تو ایران زیاد درگیر این نیستیم. شما راههای خیلی راحت‌تری برای نصب نرم افزارها داخل ایران دارین، ولی در خارج از این منطقه یا شاید افرادی که اصلا دوست دارن اورجینال استفاده کنن، کسی که میاد $150 پول یک کارصدا رو میده نمیخواد بره دوباره $100 $200 حالا $50 پول یک DAW دیگه هم بره که تازه بتونه از این استفاده بکنه. اینجا خیلی کمپانی‌ها اومدن
بغل کار صداهای استودیو خانگیشون یه سری نرم افزار اولیه هم ارائه میدن. این هم میتونه دلیل خوبی باشه برای انتخاب شما. یکی از نرم افزارهای خیلی خوب از خود کمپانی یونیورسال آدیو هست که یک DAW به اسم لونا معرفیش کردیم قبلا. 2 دفعه TC آورد از چنگ عبید پروتورز سلطان این کار در آورده و پارسال هم فریش کرد. خوشبختانه با امکانات بسیار زیادی فریش کرد. حالا پولی هم هست، یه سری امکانات خاصش پولیه، ولی تقریبا کل نرم افزار شما فری میتونید نصب کنید. پس ربطی نداره که حالا وردز داره یا کار صدای دیگه، میتونید از این DAW استفاده بکنید. جدا از این DAW ایبرتون ورژن لایت هم بهتون میده در پکیج. چند تا پلاگین میده. اولیش ملوداین اسنشیال هست برای تنظیم، برای تیون کردن وکال که خب همتون بلدین. یه سری سینتیسایزر میده، اسمش دیگه رو تصویر مینویسم، رد میشم از این موضوع که زیاد گیر نکنیم. حتی اکولایزر، کامپرسور، تیپ دیلی، سچوریشن و 2 تا امپ گیتار، اینا رو داخل پک خودش میده. عرض کردم برای بچه‌ای که افرادی که خارج از ایران هستن این نکته مهمی میتونه باشه، چون مجموعه این نرم افزارها $1500 قیمتشه، با $150 کار صدا میتونن اونها رو داشته باشن. این دیگه بازیای بیزینسیه که کمپانی‌ها دارن برای فروش بیشتر کار صداش. خب یه مرور کوتاه بکنیم روی مدل‌های مختلف ولت. اسمشون رو معرفی کردم، حالا ببینیم اینا چه تفاوتی با هم دارن. اولا متوجه شدین که یه سریاشون یه 76 اون تش اضافه داره. ولت 1، 2 و 4 بسیار شبیه به هم دیگه، فقط ورود خروجشون فرق میکنه و اونها یک مشخصه خاصی دارن. ببینید بیشتر کار صداها پری امپشون یک صدا داره، ولی خب چند ساله برای اینکه کاربر خونگی هم بتونه چند تا جنس صدا داشته باشه و با پیشرفت تکنولوژی این کار راحت‌تر شده برای کمپانی‌ها. بعضیاشون یه دکمه ایری گذاشتن، بعضیاشون اون یه 4K گذاشتن. یونیورسال آدیو هم وینتیج رو گذاشته. وینتیج یعنی همون پری امپ 610 که اینجا داخل تصویر می‌بینید، الیش اینجا هستش که یک ویدیو کاملا برای ساختیم. روی این دکمه شما میتونید روی کار صداهای 1، 2 و 4 و بقیه مدل ها این دکمه وینتیج رو که بزنید، اون صدای پری امپ یه خورده تغییر میکنه، یه مقدار گرمتر میشه، یه مقدار های تو قسمت فرکانس بالا 2 dB بوست میگیره، تو فرکانس پایین 1 dB بوست میگیره، تو میدرنج تقریبا فلته و یه مقدار نویزی میشه. اون جنس تیوب سچورشه رو بهتون میده. پس این 2 تا جنس شما میتونید صدا داشته باشین روی مدل های 1، 2، 4 و بقیه‌شون رو همشون این وینتیج هست. مدل 76 تفاوتی میکنه. 76 هم همون 1176 معروفه، ما اینجا الان وارمشو داریم. 1176 که بهترین کامپرسور دنیاست. اون هم اومدن داخل کار صدا گذاشتن. من رو کمتر کار صدای دیدم که به صورت آنالوگ کامپرسور روش قرار داده شده باشه. ببینید خیلی کار صداها DSP دارن، ولی تو سریای ارزون دیگه DSP گذاشتن هزینه رو میبره بالا. باید سخت افزاری این کارو بکنن. یعنی برای در مسیر پری امپ این حداقل 4 تا اپ امپ مختلف هست، برای ورودی گیتار که فرق میکنه، برای لاین و میکروفون، وینتیجش و 76ش. اینا همه با اپ امپ‌های مختلف داره آنالوگ انجام میشه. روی 76 یک کامپرسور 76 هستش که 3 تا تنظیم پری کانفیگ داره یا پیش‌فرض داره، وکال، گیتار و فست و آف که دیگه خاموشه. حالا ما وکالشو در آخر ویدیو تست کردیم، میتونید بشنوید اونو. این امکانه به شما میده که یک کاربر خانگی که شاید یه خود سختش باشه گین استیج کردن برای رکورد، میخواد این پیچ گین رو یه جایی بذاره، صدای خوبی ازش بگیره، اونجا کامپرسور تأثیر خوبی براتون میتونه داشته باشه، برای اینکه راحت‌تر میکنه کارو، کلیپ نمیکنه. ریشیو این کامپرسور 6:1 هستش و اتک ریلیزاش تو این 3 مدل تغییر میکنه. رو تصویر مشخصاتشو میذارم و صدای یه مقدار توپلتر، یه مقدار لاودتری میگیریم بدون اینکه کلیپ بکنید. پس اینم امکان خوبیه که رو مدل‌های 76 داره. جدا از این مدل‌های 76 دیزاینشون هم فرق میکنه. بغلاشون چوبیه، ولی اتفاق خیلی مهمی که منم خیلی دوست دارم اینه که پیچا میاد یا نابا میاد روی دستگاه، دیگه جلوی دستگاه نیست، فقط هدفون جلوی دستگاه هستش. کار کردن راحت‌تر میکنه تو استودیو تا اینکه بخواید یه پیچ کوچیک و اینجوری بچرخونید، هم برای بعد این جلو خیلی شلوغ میشه. یعنی روی 76 ها ما این تغییرات رو داریم، ولی یک اشتباه بسیار بزرگ دارن. من از فروشنده شنیدم داخل همین ایران خودمون که میگن مدل هایی که داره گرونتر میشه کیفیتشون هم بهتر میشه. اصلا اینطور نیست. یعنی شما با همون ولت 1
همون کیفیت رو میگیرین که ولت 476 پی $500 داره به شما میده. کیفیت فرق نمیکنه. به نسبت احتیاجتون در ورودی خروجی انتخاب کنید. الان ورودی خروجی ها رو با هم مرور میکنیم. عرض کردم ولت یک عدد ورودی داره که میتونه گیتار، لاین یا میکروفون باشه و دو تا خروجی میدی و یک هدفون. بیشتر نیاز بچه‌ها در هوم استودیو با همین مدل حل میشه. وینتیج هم روش داره. ولت 176 دیزاینش این شکلی میشه. حالا عکسش رو تصویر هست میبینید. فقط فرقی که داره کامپرسور 76 روش میاد و اینکه دیزاینش عوض میشه، یعنی یک امکان بیشتر. پس بیشتر دوستان تو استودیو خانگی ولت 1 و ولت 176 بسته براشون، مگر اینکه بخوان دو تا ورودی رکورد کنن. اونجا ولت 2 و ولت 276 رو میتونید انتخاب کنید. همه چی شبیه ولت 1، فقط دو تا ورودی داره که اون دو تا ورودی میتونه گیتار، میکروفون و لاین باشه. بچه‌هایی که میخوان به این دستگاه ورودی سینتیسایزر وصل کنن، یک پیانوی تو خونه دارن میخوان ورودی لاین اونو وصل کنن، یا حتی میخوان یک پری امپ لو باجتی تهیه کردن که جنس صدای متفاوتی داره میخوان به دستگاه وصل کنن، اونها میتونن ولت 4 و ولت 476 رو انتخاب کنن. این الان ولت 476. تفاوت اینه که دو تا ورودی لاین جداگونه هم از این پشت داره و خروجیش هم میشه 4 تا، ولی خروجی هدفون هنوز یه دونه است. کیفیت ها مثل همه، هی دارم تاکید میکنم. دوستانی که فضای زیادی در استودیو دارن و میتونن 4 تا میکروفون رو به دستگاهشون وصل کنن، یعنی فضای اون استودیوشون انقدر هست که 4 تا میکروفون یا 2 تا میکروفون 2 تا ساز به کار صداشون وصل بشه، اونا میتونن مدل 476 پی رو انتخاب کنن که تی سی آوارد هم گرفته. خیلی راحت میتونین 4 تا میکروفون، 4 تا گیتار یا 4 تا لاین بهش وصل کنید. یک امکان دیگه ای هم که اون کار صدا داره، 2 تا خروجی هدفون داره. البته دوستانی که مدل دیگر رو میگیرن و یک خروجی هدفون داره هم میتونن از این تا 2 تا هدفون بگیرن یا حتی بیشتر، اگر ایمپدنس همه هدفون‌ها یک اندازه باشه. تو ویدیو هدفون‌ها این موضوع رو توضیح دادم. یعنی شما 2 تا هدفون کلوز مثلا 30 اوم 50 اوم میتونید با هم بهش وصل کنید. یک پیچ داریم برای مقدار لادنسش و تغییری روی فرکانس هم ایجاد نمیشه. تا اینجا دلایل مهم تقریبا تموم شدن. از اینجا امکانات اضافه تر حالا شروع میشه که یکی از مهمتریناش به نظر خود من دایرکت مانیتورینگه. دایرکت مانیتورینگ یک امکانی هستش که به یک کاربر خونگی اجازه میده بدون دیلی بتونه وکال یا ساز رکورد بکنه. هممون با دیلی سر و کار داریم، به غیر از افرادی که کار صدای بسیار گرون قیمت پروتولز دارن که اصلا لاین‌های ورودیش هم از دی اس پیش رد میشه. بقیه با دیلی سر و کار داریم. معمولا نسبت به اینکه اون کار صدا تاندربولت باشه یا حالا امکانات بهتر رو دی اس پی خودش بده، یه مقدار این دیلی کم و زیاد میشه. عرض کردم یه مقدار تفاوت خیلی فاحشی بین کار صداها نیست. از وقتی یو اس بی 2 سرعت بالا اومد تقریبا این موضوع حل شدن. این موضوع یادم رفته بود، این کار صدا هم یو اس بی 2 هستن. تو اون ویدیو اینترفیسات اشاره کردم که یو اس بی 2 کافیه برای تا 30 کانال هم کافیه. پس دنبال این نباشین که حتما یه کار صدای استودیو خونگی بگیرم یو اس بی 3 داشته باشه. برای امکانات دی اس پیش هستش. یو اس بی 2 تایپ سی هم هست که کابلش رو همه جا پیدا میکنید. داخل خود جعبه تایپ سی به A موجوده. تایپ سی به C خواستین میتونید از بازار تهیه کنید. کابل گرونی هم نیست اصلا. خب برگردیم به اون دایرکت مانیتورینگ. در ولت 1 2 4 یک دکمه‌ای هست مثل دایرکت مانیتورینگ. 1 و 2 دایرکت مانیتورینگن، 4 مثل این شکلی. الان توضیحات خدمتتون میدم. روی ولت 1 وقتی دکمه دایرکت مانیتورینگ رو میزنید، ورودی میکروفون مستقیم از خروجی هدفون و مانیتورینگ میاد بیرون و دیگه شما باید داخل DAW تون دکمه مانیتورینگ یا آپشن مانیتورینگ اون لاینتون رو خاموش کنید. ولی دو صداه میشه با هم دیگه، یعنی هم اون صدای با تاخیر رو داره میشنوه، هم صدای دایرکتش رو. بس یک اتفاق بسیار بدی میفته. برای اینکه خواننده و نوازنده بدون اینکه دیلی داشته باشه بتونه راحت کارش رو انجام بده، از دایرکت مانیتورینگ استفاده کنید. فقط نقطه ضعفش اینه که افکت خاصی به خواننده نمیتونید بدین. حالا تو کار صدای آپولو شب پنلشو که خواستم ویدیوشو تهیه کنم توضیح بدم. چون دی اس پی داره میتونید سر راه دایرکت مانیتورینگ هم پلاگین بذارید، مثلا ریورب هاردوری پردازش کنید براش. ولی خب حداقل اون نوازنده و اون خواننده بدون دیلی صدای خودشو میشنوه با دایرکت مانیتورینگ. در ولت 1 دکمه رنگ آبی رنگ میشه، یعنی ورودی 1 از سنتر پخش میشه. بدونید که کلا در صدا ورودی‌های فرد و ورودی زوج به چپ و راست ربط دارن، یعنی فرد به چپ ربط داره، زوج به راست ربط داره. در ولت
دو، این دکمه دایرکت مانیتورینگ 2 تا رنگ میگیره، آبی و نارنجی. وقتی آبی هستش از سنتر پخش میشه، وقتی نارنجی هست ورودی 1 از چپ پخش میشه، ورودی 2 از راست پخش میشه. این تفاوت رنگشونه. روی ورت 4 و ورت 476 و ورت 476 پی دکمه ها بیشتر هستن. اینجا شما میتونید حتی خروجی 3 و 4 هم به ورودی 1 و 2 روت بکنید و مثلا فقط ورودی 1 و 2 رو مانیتور بکنید، ورودی 3 و 4 رو مانیتور نکنید. این امکان خیلی خوبیه که روی ورت 4 و ورت 476 و این چند تایی که 4 دارن به شما امکانو میده. و دکمه دایرکت مانیتورینگ شده مونو، یعنی اگر این دکمه داخل نباشه 1 از چپ 2 از راست به همین ترتیب، اگر داخل باشه همه ورودی ها از سنتر پخش میشن توی گوشه نوازنده و خواننده. خب چند تا آپشن دیگه که من خودم به نظرم جالبه روی این کار صدا داشتن دکمه پاور هست. این خیلی جالبه چون که خیلی لازمه در واقع، برای اینکه معمولا مثلا من خودم نوتبوکم تقریبا همیشه روشنه، یعنی مثلا ماهی یه دفعه شات داون کنم خاموشش کنم، اپل درشو میبندم و نوتبوک در حالت اسلیپ هستش. ولی در حالت اسلیپ یو اس بی ها برق دارن میدن. کارصداهای دیگه که دکمه پاور ندارن اونا همینجوری روشن میمونن تا اینکه شما کابلشو بکنی. اینم استهلاک داره در مدت که هی بکنید وصل کنید. داشتن دکمه پاور این مزیت رو داره که هر موقع خواستین روشنش میکنید. یه نکته دیگه این که جدا از یو اس بی ورودی آداپتور هم میبینید. خیلی از دوستان تماس میگیرن سوال میکنن از ما. ببینید این کار صدا حتی تا این مدل 476ش هم شما نیازی به برق خارجی ندارین در بیشتر مواقع، یعنی باز پاور کار میکنه. اگر اون یو اس بی دستگاه شما نتونست برق لازم برای اینو تهیه بکنه یا جریان لازم رو براش تهیه بکنه، اون وقت میتونید از آداپتور استفاده بکنید. روی مدل 476 ها و به بعدشون آداپتور داخل جعبه هستش. رو مدل پایینتر فقط یک کابل سرش یو اس بی این بر شبیه این پورت آداپتور هستش که میتونید وصل کنید بعدا به یه پورت دیگه کیستون، به یه پاور بانک یا به یک شارژر یو اس بی. یک دلیل دیگهش این که وقتی میخوایم با آیپد از این استفاده بکنید، آیپد مدل جدیدش که تایپ C شده میتونه برق اینو تامین کنه، ولی به شدت باتری خودش تموم میشه. به همین دلیل بهتره که با یو اس بی وصل کنید به آیپد یا آیفون، ولی جداگونه بهش برق بدین که این دستگاه روشن بشه. روی مدل 476 پی هم حتما دیگه لازم داره آداپتور، برای اینکه 4 تا پری امپ جریان خیلی زیادی میخواد. پس اینم از این توضیح آداپتورش. میدی هم روش داره. خیلی کارصداهای حرفه‌ای دیگه میدیو حذف کردن، روی کارصدای پایینتر هست. یک مزیتی که میتونه باشه اینه که اگر داخل استودیوتون کارصدای حرفه‌ای دارین و این دستگاه رو به عنوان کارصدای همراه تهیه کردین، میتونید از میدیش جداگونه به عنوان میدی اون کارصدای حرفه‌ای هم استفاده بکنید، چون تنظیمات میدی به تنظیمات آزیو درایور ربطی نداره. در ادامه دوست عزیزم بهمن چکاد، خواننده گروه پیدا، یک تیکه از ترک راز برامون اجرا میکنه اینجا. ممنونم از بهمن، ممنونم از فرشاد پاسدار که کمک کردن برای این موضوع. تست میکنیم پری امپ خالی و وینتیج و کامپرسور رو روی وکال با میکروفون 102 تو همین استودیو. با یه هدفون خوب بشنوید اگه میخواین فرق اینا رو با هم دیگه متوجه بشین. و صدایی که میذارم هم بدون پروسس هستش، فقط نورمالایز میکنم که تقریبا هم لول هم دیگه بشن. اول میخوایم رکورد پری امپ تنها رو بریم. میکروفون TLM 102، گین هم کمتر از نصف بازه. بریم بهمن. پیچ و تاب خوردم رو تتوهای دستات، نباید میرفت دلم هر جا که میخواست. حالا هر جا میرم تصویر تو همونجاست با هم. کاش میتونستم تو قلب تو جاشم، تو دریای سیاه موهات رهاشم، برم اونجا که از خیال بافیم خلاص شم. زندگی کوتاهه میخوام مال تو باشم. عالی، ممنون. خب حالا میخوایم سیمولیتور وینتیج رو ببینیم رو همین تیکه. بریم.
پیچ و تاب خوردم رو تتوهای دستات، نباید میرفت دلم هر جا که میخواست. حالا هر جا میرم تصویر تو هم اونجاست با هم. کاش میتونستم تو قلب تو جاشم، تو دریای سیاه موهات رهاشم، برم اونجا که از خیال بافیم خلاص شم. زندگی کوتاهه میخوام مال تو باشم. عالی، دستت درد نکن. خب بچه‌ها، رکورد بعدی وینتج درایو و کامپرسور 76 در حالت وکال هستش. بریم. پیچ و تاب خوردم رو تتوهای دستات، نباید میرفت دلم هر جا که میخواست. حالا هر جا میرم تصویر تو هم اونجاست با هم. کاش میتونستم تو قلب تو جاشم، تو دریای سیاه موهات رهاشم، برم اونجا که از خیال بافیم خلاص شم. زندگی کوتاهه میخوام مال تو باشم. ممنون. برای اینکه عملیات کامپرسور رو ببینیم ما یه مقدار با گین بالاتر رکورد کردیم دیگه که بتونیم کامپرسور رو تریک بکنیم. پیچ و تاب خوردم رو تتوهای دستات، نباید میرفت دلم هر جا که میخواست. حالا هر جا میرم تصویر تو هم اونجاست با هم. کاش میتونستم تو قلب تو جاشم، تو دریای سیاه موهات رهاشم، برم اونجا که از خیال بافیم خلاص شم. زندگی کوتاهه میخوام مال تو باشم. خب تستم شنیدین. سری ولتو از هر جایی میتونید تهیه کنید، از همه آنلاین شاپ ها، آنلاین استورا و حتی دفاتری که پخش میکنن این در واقع سری ولت یونیورسال آدیو رو. شرکت تکنیک نماینده رسمی یونیورسال آدیو هست، مهم نیست از کجا تهیه کرده باشین، همه خدمات پشتیبانی رو براتون انجام میده تکنیک و میتونید حتی در نصب و اینا هم اگر مشکل داشتین، اگر فروشنده نتونست کمکتون کنه، تماس بگیریم با اینجا. البته همه حرفه‌ای هستن، این دستگاه هم چیز خاصی نداره. فقط دقت کنید که عرض کردم مدلاش با هم دیگه هم کیفیتن، هدفون مناسب براش تهیه کنید و خیلی راحت هم نصب میشه، یعنی همه شما میتونید راحت خودتون نصب کنید. اولین بار دوربین این بری گذاشتیم داریم فیلم میگیریم، نظراتتون رو بهم بدین، حتما کامنت کنید. ویدیو بعدیمون در مورد کامنت ها هستش. یه چند وقت کامنت جواب ندادم، یه خود زیاد شده همشون، هم تو اینستاگرام هم تو یوتیوب. در مورد ولت و کارصدای خونگی هر سوالی دارین بپرسین، اگه لازم شد یک اپیزود دیگه در مورد کارصدا رکورد میکنیم و اگه کم بودم که تو همون ویدیوهای پرسش پاسخ جواب میدم خدمتتون. ممنون، روز خوش. کردن و یه شوکی بهشون وارد کرد. یکی از غول‌های صنعت سینما و یه سریاشون عدد خالی هستش. ولت 1 2 3 نداره. هم داشتم میرفتم 5 6